سلام خدمت شما همه عزیزانی که امروز هم افتخار اینو دارم که به صورت مجازی در خدمتتون باشم و با شما تجربیات معنوی و روحانی که توی روز به دست میارم توی رازگاهان یا اتفاقات روزمره رو به اشتراک بذارم و شاید برکت بشه برای یک عزیزی که این ویدیو رو میبینه. امروز جزو روزایی بود که میدونستم در مورد چی میخوام صحبت کنم، یعنی خیلی بداهه پیش نخواهم رفت و موضوع خیلی مهمیه و این موضوع چیزی بود که شاید چندین ماه پیش بین بسیاری از دوستان با هم همیشه در موردش صحبت میکنیم و بحث میکنیم. موضوع بخشش. خب نمیدونم حالا تا چقدر در جریان هستید و اطلاع دارید، یا حالا کسانی که ایمان دارن که میدونن کامل که مسیح تاکید کرده که شما همه را ببخشید. خب این از حالت شعاری که بیاد بیرون بخواد حالت روزمره پیدا کنه و در زندگی استفاده بشه، یه مقدار بعضی جاها نیاز به توضیح داره به نظر من. خب اولا که کار خیلی سختیه بخشش. مثلا من الان راحت میتونم در مورد بقیه صحبت کنم و نسخه بپیچم، ولی وقتی اون کفش رو بپوشم مثلا میگم با کفش کسی را بری یا قضاوت کردن، کار سختی خواهد بود. یعنی نمیدونی مشکل طرف چیه، نمیدونی چه زجری کشیده، نمیدونی وقتی به اون اتفاق فکر میکنه چقدر آسیب میبینه و تو ازش میخوای که ببخشه. ولی در واقع من یا ما از کسی نمیخوایم که چیزی ببخشه. این فرمان مستقیم خداست که میگه ببخش همچون که من میبخشم و تو تمام تلاشت اینه که باید مثل من بشی. اتفاقی که میفته اینه که اول ما بدونیم تفاوت بخشش و صلح. در مسیحیت میگه ببخش، ولی صلح کردن یک مرحله دیگه. یعنی اگر کسی به من جفا کرد، به جای اینکه من بیام و به نابودیش بشینم و تلاش کنم و هر روز آرزو کنم و لعنتش کنم و از خدا بخوام که رعد و برق بزن از آسمون نصفش کنه، یا به حق، حالا ما تو مسیحیت نداریم خیلی از اینا، مثلا چی بگیم، به حق نیقودیموس یا به حق فیلیپوس برنابا بزنه به کمرش، نداریم متاسفانه. از این باب میگه که ببخش. من شوخی میکنم به خاطر این قضیه، نمیگه ببخش ولی میگه ببخش. بخشیدن این مرحله درونی ماست، یعنی چیزی که ما در قلبمون هست. نیازی نیست که برای طرف آرزوی مرگ، آرزوی نیستی، آرزوی آسیب، آرزوی تلخ، آرزوی جزا بکنیم. اتفاقا برعکس میگه براش آرزوی خیر کنید. حالا حساب کنید بزرگترین آدم‌های، بزرگترین قاتل‌ها، بزرگترین دیکتاتورها، بزرگترین ظالم‌ها هم فکر کنید برای اونها اگر بخوایم آرزوی خیر بکنیم چیه؟ یا دعای خیر بکنیم. دعای خیر کردن نیست که بهش قوت بدی، خدا بهش قوت بده که بتونه بیشتر ظلم کنه. نه، ما ازش دعای خیر میخوایم که مسیر زندگیش عوض شه.
اولا وقتی من میخوام یک کسی رو نبخشم یا از کسی نفرت داشته باشم، اولین چیزی که هست اون لحظه اتفاقی که میفته باعث میشه که من بیشتر آسیب ببینم تا اون فرد. چون قبل از اینکه بتونم، حالا آیا بتونم یا نتونم، به اون فرد آسیبی برسونم، من خودم دارم با خودم یک جنگی رو ایجاد میکنم، خودم دارم به خودم استرس میدم، خودم رو تحت حالا نمیخوام اسم انرژی بذارم، تحت یک فضا و اتمسفر بدی قرار میدم و آسیب میبینم، حقیقتا آسیب میبینم. و این رو اگر بذاریم کنار و ما تلاش کنیم اون لحظه این رو برای خودمون کنار بذاریم و ببخشیم و اینکه بهش فکر نکنیم و دیگه در موردش ذهنمون رو آلوده نکنیم. اگر هم یه وقتی اومد تو ذهنمون، به جای اینکه براش آرزوی جبران بخوایم، براش آرزوی تغییر بخوایم که دلش همراه خدا باشه، چون اگر دلش همراه خدا بشه قطعا هم شما هم تمام اطرافیانش هم مسبب خیر خواهید بود، هم شامل خیر خواهید بود. یعنی اون آدم هر خیریتی داشته باشه باز هم به شما میرسه، همونطور که ضررش و شرش رسیده بود. ولی این لازمش این نیست که بگیم اگر یک کسی اومد و یک جفای خیلی بزرگی در حق ما انجام داد، فردا ما بریم بغلش کنیم و بوسش کنیم. نه، همچین چیزی نگفته. اون مرحله صلحه. یعنی صلح هم یک سری قوانین داره. نه، ما دیوانه نیستیم و قرار نیست که مثلا تبدیل بشیم به یک موجودی که هر کسی رد بشه بزنه تو سرمون. قطعاً که فروتنی خیلی مهمه، ولی این فروتنی نیست. صلح یک مرحله است ولی بخشش مرحله اوله. آمین که به صلح انجامه، ولی این دوتا با هم یکی نیست. یعنی چیزی که موضوع رو میتونه عجیب غریب بکنه اینه و متفاوت. حالا میخواستم آیه‌ای که در این باب توی اولین موعظه های مسیح توی انجیل متی اومده باتون در میون بذارم یا به اشتراک بذارم یا بخونم براتون. متی باب 5 آیه 38 تا 42. نیز شنیده اید که گفته شده چشم به عوض چشم و دندان به عوض دندان. اما من به شما میگویم در برابر شخص شریر ایستادگی نکنید. اگر کسی به گونه راست تو سیلی زد، گونه دیگر را نیز به سوی او بگردان. و هرگاه کسی بخواهد تو را به محکمه کشیده قبایت را از تو بگیرد، عبایت را نیز به او واگذار. اگر کسی مجبورت کند 1 مایل با او بروی، 2 مایل همراهش برو. اگر کسی از تو چیزی بخواهد به او بده و از کسی که از تو قرض خواهد روی مگردان. در قسمت دیگه آیات 43 تا 48 در همون باب میگوید شنیده اید که گفته شده همسایه‌ات را محبت نما و با دشمنت دشمنی کن. اما من به شما میگویم دشمنان خود را محبت نمایید و برای آنان که به شما آزار میرسانند دعای خیر کنید تا پدر خود را که در آسمان است فرزندان باشید. زیرا او آفتاب خود را بر بدان و نیکان میتاباند و باران خود را بر پارسایان و بدکاران میباراند. اگر تنها آنها را محبت کنید که شما را محبت میکنند، چه پاداشی خواهید داشت؟ آیا حتی خراجگیران چنین نمی کنند؟ و اگر تنها برادر خود را سلام گویید، چه برتری بر دیگران دارید؟ مگر حتی اقوام بتپرست چنین نمی کنند؟ پس شما کامل باشید چنان که پدر آسمانی شما کامل است. آمین.
توی ظاهر خب خیلی قشنگه، ولی وقتی میاد جامعه عمل بگیره آیا به همین زیبایی خواهد بود؟ صحبت اصلی اونجا پیش میاد که چی باعث پیشرفت، چی باعث تحقق، چی باعث اصلاح اون اتفاق میشه توی یک جامعه. قطعاً بخششه. یعنی اگر یک فردی در حق من جفا کنه و من به جای مقابله به مثل او رو در آغوش بگیرم و ببخشمش، به نظر شما آیا باز هم با همون رویه کارش رو انجام میده؟ به نظر من بهترین راهی که میتونه یک فرد رو تغییر بده همینه. من توی زندگیم امتحان کردم و نتیجه شو دیدم. چیزی که دارم میگم چیزی نیست که بگم فقط شنیده ها و من یک سری آیات از کتاب مقدس خوندم، نه، امتحانش کردم و پیشنهاد میکنم به شما هم که امتحانش کنید. توی تمام لحظه های سخت و میتونم بگم درگاه های ورود به خشم این تکنیک معجزه میکنه، هم برای نتیجه، هم برای آرامش و هم برای روحانی تر شدن زندگی و جسممون. چون یادمون نره ما شبیه خداوند آفریده شدیم و وقتی شبیه خداوند آفریده شدیم پس این قدرت رو داریم که بدون چون و چرا و به کرار بتونیم ببخشیم. این نباشه که چون خدا هیچ وقت نمیگه تو اون سری هم توبه کردی الان دوباره توبه گرگ مرگی. نه، همچین چیزی نیست. یعنی من هیچ وقت از هیچ کسی نشنیدم که وقتی بخواد بره در محضر خدا، حضور خدا رو احساس کنه، هیچ وقت انکارها و اتفاقاتی که یا گناهایی که کرده رو خدا به چشش آورده باشه، جلوی چشش آورده باشه و بگه نه دیگه، ببین تو یه فرد گناهکاری دیگه، نه سمت من. توی انجیل که همچین چیزی ننوشته. توی انجیل نوشته که اتفاقا اون لحظه خدا به تمام عرشش دستور رقص و پایگویی میده و خیلی خوشحال‌تر از وقتی که شما در حالت عادی دارید از حضورش لذت میبرید. و عیسی با مسئله پسر گم شده در این باب صحبت میکنه. وارد مقوله بحث توبه یا این مسئله از کتاب مقدس یا انجیل نمیخوام بشم و میخواستم در متن و موضوعی که داشتیم صحبت میکردیم بحث و خاتمه بدم. عزیزان، بخشش یکی از صفات خداست که ما توی بخشش های مادی ما کاری از دستمون برنمیاد. اون چیزی که خدا داده ما همونو میتونیم توی اون روند بخشش ما هم برکت بشیم، ما هم سهیم بشیم، حالا چه به شکل بخشنده چه به شکل گیرنده. ولی خب در اصل اون کارو خدا داره انجام میده. یک داستانی هست، حالا تایم پستمون هم زیاد شد، احتمالا جا نشه دوباره توی این استا و سعی میکنم توی 2 پست انجامش بدم. میاد میگه که یادم یک داستانی رو شنیده بودم، فکر کنم مادرم هم تعریف میکرد، که یه خانومی بوده غذا پخش میکرده توی یک NGOی بوده و یه دونه غذا میمونه توی دیر وقت، مثلا ساعت 1:30 شب، و میرسه سر کوچه بنبست تاریک، میده تای کوچه یه آدمی که از دور میخوره که مثلا اعتیاد داشته باشه نشسته. از اونجایی که یه خانم تنها بوده یه خود میترسه و نمیره تو کوچه. از اون دور داد میزنه که آهای غذا خوردی؟ بعد اون طرف اونجا حالا مثلا با صدایی که داشته میگه کی تو رو فرستاده؟ گفته چیکار داری؟ من از طرف خدا اومدم، اگه غذا نخوردی بیا اینجا غذا بگیر.
گفته تو بیا، تو ماشین داری، تو بیا تا کوچه، اگر طرف خدا اومدی تو بیا. اینم گفته چه آدم پررویی، این باید درس ادب بشه، این باید ادب بشه، یک درس ادب بهش داده شه. و میگه باشه، حالا امشب که گشنه موندی میفهمی که وقتی یه چیزی برات میاد شما قدردان باشو از این حرفا. میگه همچی که زدم دنده یک، اومدم پام روی کلاش بردارم و ماشین حرکت کنه، جلوی من یه ماشین پیچید و رفت ته کوچه بهش غذا داد و اومد بیرون. اون طرف میگفت دستام پشت فرمون میلرزید. میگفتم که من کیم که دارم برای کار خدا امام اگر میارم و چقدر من بی تأثیر بودم توی بخشش. یعنی روزی اون فرد بود، فقط من میتونستم اون خیر و اون برکت رو از اون کار بگیرم و با ترس و قضاوت و اهمیت دادن به نفس و این چیزا اونو از دست داده بود. و عزیزان این اتفاق بکرار توی زندگی میفته. شما این جمله رو شنیدید که روزی ما که دست تو نیست، دست خداست. آمین که همینه. یعنی حالا این کلمه آمین هم که ما استفاده میکنیم، آمین در زبان آرامی و در زبان عبری به معنای دقیقاً که همینه. و مواظب اتفاقات بخشایشی که در راهمون میفته، در زندگیمون میفته باشیم، نگران نباشیم. حتی خارج از الهیات مسیحیت ما اینو توی ادبیات فارسیمون هم داشتیم، میگه تو نیکی میکنه در دجله انداز که ایزد در بیابانت دهد باز. به اون لحظه نگاه نکنید که شرایطتون چیه، به این فکر کنید که کسی وعده ای داده که تا حالا نشده، هیچ کدوم از وعده‌هاش عمل نکنه. امیدوارم که این پست برای شما عزیزان برکت شده باشه و تونسته باشم یک دید بهتری، یک دید متفاوت‌تری نسبت به زندگی روحانی و زندگی در روح و خروج از نفس رو داشته باشم. خروج از نفس منظورم در مورد مدیتیشن و اینا نیست، یعنی اینکه از چیزهایی که ما رو پابند میکنه، از چیزهایی که ما رو میترسونه خارج بشیم. چون در روح ترس نیست، چون روح آسیب پذیر نیست. من از جانم میترسم، من از جسمم میترسم، من میترسم که سلامتی به خطر بیفته، من میترسم که گشنه باشم، من میترسم که بیخواب باشم، من میترسم که بدون لباس باشم، من میترسم بی پول باشم، من میترسم مریض شم، من میترسم بمیرم، من میترسم دیده نشم، من میترسم که همه اینها هیچ کدوم شامل روح من نمیشه، چون روح من فنا ناپذیر خواهد بود در نام عیسی مسیح، چون او وعده حیات جاودان داده. صحبت امروزم با دعا برای شما عزیزان به اتمام میرسونم. خداوند روی خود را بر شما تابان سازد، خداوند به شما فیض عنایت کند و خداوند حضور خود را در زندگی شما بریزد. خداوند حافظ شما.